یادها و یادگارها در زندگی زخم هایی هست که مثل خوره روح را آهسته در انزوا می خورد و می تراشد. این دردها را نمی شود به کسی اظهار کرد، چون عموماً عادت دارند که این دردهای باور نکردنی را جزو اتفاقات و پیشامدهای نادر و عجیب بشمارند. صادق هدایت در روز 28 بهمن ماه سال 1281 در خانواده سرشناس در تهران خیابان کوشک چشم به جهان می گشاید و با برخورداری از عشق و علاقه خاص خانواده دوران کودکی خوشی را سپری می کند. در سن 6 سالگی به مدرسه علمیه تهران راه می یابد. دوره ابتدایی را در این مدرسه و دوره متوسطه را در دبیرستانهای دارالفنون و سنلوی می گذراند. دوران تحصیل در سنلوی آغاز آشنایی هدایت با زبان و به خصوص ادبیات فرانسه است. در همین سالها فعالیت ادبی خود را آغاز می کند و در سال 1302 مقدمه‌ای بر رباعیات خیام می نویسد و یک سال بعد کتاب‌های انسان و حیوان و زبان حال یک الاغ در وقت مرگ را که از روح حساس و دلسوز او نسبت به حیوانات سرچشمه می گیرند انتشار می دهد. در سال 1304 دوره دبیرستان سنلوی را به پایان می رساند و در بهار سال 1305 همراه نخستین گروه دانشجویان اعزامی به اروپا می رود و نزدیک به 1 سال در بلژیک و سپس برای تحصیل رشته معماری به فرانسه سفر می کند. مدتی کوتاه از وقت خود را به تحصیل می گذراند، ولی ذوق و علاقه او تنها متوجه ادبیات است. آنگاه از تحصیل دست می کشد و تنها به نوشتن می پردازد. کتاب فواید گیاهخواری را 1 سال بعد در برلین منتشر می کند و در یکی از روزهای اردیبهشت ماه سال 1307 بران می شود که خود را در رودخانه غرق کند، ولی نجاتش می دهند. در این رابطه برای برادرش می نویسد: یک دیوانگی کردم، به خیر گذشت. پس به زندگی ادامه می دهد و در آذر ماه همان سال اولین نمایش نامه خود پروین دختر ساسان را می نگارد. او که به قصد تحصیل عازم اروپا شده بود، تمام وقتش را به سیر و گشت و نوشتن سپری می کند. افسانه آفرینش و 2 داستان اسیر فرانسوی و حاجی مراد یادگارهای آخرین ماهای اقامت هدایت در پاریس هستند. عاقبت در تابستان سال 1309 به ایران باز می گردد. برخلاف میل باطنیش و برای تأمین معاش به استخدام بانک ملی ایران در می آید. محیط کار اداری او را خسته می کند و از فعالیت های مورد علاقهش دور می سازد. هدایت با وجود خستگی و دلسردی داستانهایی را که در پاریس نوشته بود به همراه چند داستان دیگر در مجموعهی به نام زنده بگور به چاپ می رساند. در همین دوره آشنایی او با بزرگ علوی، مجتبی مینوی و مسعود فرزاد آغاز می شود. 2 سال بعد به علت ناسازگاری از کارمندی بانک ملی استعفا می دهد، وارد خدمت اداره کل تجارت می شود. اندوه، تلخکامی و بدبینی او از محیطی که در آن می زیست در حدی است که هیچ چیز جز ادبیات نمی تواند او را به خود بفریبد. در مدت کوتاهی کتاب‌های اصفهان، نصف جهان، سه قطره خون، سایه روشن، نیرنگستان، علوی خانوم و مازیار را انتشار می دهد. در سال 1315 به هندوستان سفر می کند و در آنجا به فرا گرفتن زبان پهلوی می پردازد و سرانجام شاهکار خود بوفکور را در بمبئی به خط خودش و بعد به صورت پولیکوپی منتشر می کند و 1 سال بعد از نظر مالی به مزیقه می افتد و ناگزیر به ایران باز می گردد و مجددا به استخدام بانک ملی در می آید.
و مدتی بعد برای دومین بار استعفا می دهد. در سال 1320 به عنوان مترجم در دانشکده هنرهای زیبا مشغول به کار می گردد و تا پایان زندگیش در آن سمت باقی می ماند. در سال 1324 عضویت انجمن روابط فرهنگی ایران و شوروی را میپذیرد و در این سال جزو هیئت مدیره نخستین کنگره نویسندگان ایران انتخاب میشود و به همراه هیئتی به ازبکستان سفر میکند. در سال 1327 بیزاری و ناامیدی او از آنچه که در مقابلش جریان دارد و از دوران جوانی روح حساس وی را تسخیر کرده است به اوج خود میرسد و او با نوشتن پیام کافکا هرچه بیشتر پوچی و بیهودگی زندگی را اعلام می کند. سرانجام در آذر ماه سال 1329 به پاریس سفر می کند تا در آنجا شاید بتواند زندگی دیگری را آغاز کند، ولی بیزاری او از زندگی چنان است که نمی تواند حتی در پاریس آرام گیرد و عاقبت در فروردین ماه سال 1330 در آپارتمان اجاره‌ای خود با گاز به زندگی خیش خاتمه می دهد. در روز 27 فروردین جسد او پس از توقف کوتاهی در مسجد پاریس در گورستان پاریس به خاک سپرده می شود.